هیئت مذاکره کننده حزب اسلامی هشدار می‌دهد در صورتی که تعزیرات بر رهبر و اعضای این حزب برداشته نشود، روند صلح با حکومت افغانستان با چالش روبرو خواهد شد. امین کریم نماینده حزب اسلامی میگوید توافقنامه صلح حکومت با حزب اسلامی تا کمتر از 10 روز دیگر از سوی رئیس جمهور غنی و گلبدین حکمتیار به امضا خواهد رسید. و تاکید دارد که به زودی کمیسیون مشترک کار روی تحقق مواد این توافقنامه و زمان و چگونگی منحل شدن بخش نظامی حزب اسلامی کار را آغاز خواهد کرد. فؤاد ناصری گزارش می‌دهد. این نماینده حزب اسلامی مهمترین پیش شرط برای دیدن گلبدین حکمتیار در پایتخت را برداشتن تحریم ها بر این حزب می داند. حزبی که قول داده دیگر از ادامه خشونت ها در افغانستان دست می کشد و از عملکردهای گذشته‌اش از افغان ها پوزش می خواهد. نماینده گلبدین حکمتیار می گوید به زودی کمیسیون مشترک زمان و چگونگی منحل ساختن بخش نظامی حزب اسلامی را روشن می سازد. برداشته شدن تعزیرات جزء مهم آمدن حزب اسلامی به صحنه سیاسی و فعالیت‌های سیاسی و علنی ما خواهد بود. عدم برداشته شدنش تمام این روند مزاحمت خواهد کرد. رئیس هیئت مذاکره کننده حزب اسلامی تاکید دارد که توافقنامه صلح با حکومت افغانستان شکننده نه بلکه عملی است و تا روزهای انگشت شمار گلبدین حکمتیار و رئیس جمهور غنی نیز پای این توافقنامه امضا خواهند کرد. در خود توافقنامه مشکلات تکنیکی وجود نداره. قرار است که به زودترین فرصت ممکنه، یعنی طی روزهای آینده، کمیسیون های مشترک که در این توافقنامه پیش بینی شده کار خودش رو بکنن و چگونگی تحقق هر ماده را با هم بررسی بکنن و اعمال بکنن. چه زمان رئیس جمهور و آقای حکمتیار فائزی امضا خواهد کرد؟ ان شاء الله در کمتر از 10 روز. اما اینجا همه نگران عملی شدن توافقنامه صلح با حزب اسلامی اند. جنبش عدالت اجتماعی میگوید رهبران حکومت که خود در عملی کردن توافقنامه سیاسی تشکیل حکومت کوتاه آمدند، چگونه توافقنامه صلح با حزب اسلامی گلبدین حکمتیار را عملی خواهند ساخت. وقتی که حکومت وحدت ملی خود موفق به اجرایی ساختن تفاهمنامه سیاسی را در بین خود نداشته باشند، آیا جای نگرانی نیست که امی حکومت با امی ضعف سیاسی و مدیریتیش چطور میتونه که یک تفاهمنامه را با یک جریان قوی نظامی که در حالت گذار و مرحله سیاسی است به اجرا در بیاره؟ کوم وسلوال کسان چې د حزب اسلامي په لاس لاندې دي او فعلا هم په مختلفو جبهاتو کې د مونږ اردو او امنیت سره په جنگ کې دي. څنګه کولی شو دا کسان د دوی اسلحه او دوی مهمات بیرته دولت ته تسلیم شي، دوی خالص سلاسي؟ گلبدین حکمتیار بیش از 40 سال در افغانستان جنگیده و پس از پیروزی مجاهدین بر سر کسب قدرت با رهبران جهادی درگیر جنگ داخلی شد و در نتیجه این نبردها بیش از 40,000 افغان کشته شده و کابل به ویرانه مبدل شد. اکنون بر بنیاد متن توافقنامه صلح حکومت با حزب اسلامی بر رهبر این حزب مسئولیت قضایی داده شده و وعده داده شده که زندانیان سیاسی و نظامی حزب در صورتی که متهم به نقض حق العبدی نباشند از زندان رها می شوند.